این چه جور میوه‌ایه که برام آوردی؟ تو یادت نیست که امروز من چه طعمی رو باید بخورم؟ چرا همیشه فراموش میکنی؟ برو اینو عوضش کن. چی شده مامان؟ شما با خدمتکاره مثل مومنه رفتار کردین. مومنه برام اندازه این خدمتکارم ارزش نداره. تو چی فکر کردی؟ که من از حماقت‌های روحام به این راحتی چشم‌پوشی میکنم؟ آره؟ اون بر انوشه منتظر پیشنهاد روحامه. این شما این که هنوز درگیر اون خانواده پایین شهری. شما خیلی پوز میدادید که روحام این کارو نمیکنه، روحام اون کارو نمیکنه. از حالا به بعد روحام کاریو میکنه که من میخوام. فهمیدی؟ حرفای شما از درک من خارجن. شما به من بگین به انوشه چی جواب بدم؟ الان نیازی نیست چیزی بهشون بگی. خوب تماشا کن. مومن خودش این وصلت رو قبول نمیکنه. اون قبول نمیکنه؟ ازدواج کردن با روحام زندگی اونو عوض میکنه. اون دیگه چی میخواد؟ تو ندیدی که اصلا جرئت نکردن تو عروسی شرکت کنن؟ راستی مامان، بلیط محصل منو جبار کی میگیری؟ من برای چند روزی میخوام استراحت کنم. این عروسی خسته کننده خیلی منو کسل کرد. این یکی رو باید به جبار بگی. یعنی چی مامان؟ اون به همه چی نمیتونه برسه، اما من که میتونم. نه؟ واقعا متوجه نمیشم هدفتون از این کارا چیه؟ الو عرفان، ما قراره که خونه ابرار حسن بریم؟ باشه، درسته. آب میوه رو بیار. نادیده گرفتن من برای تو چقدر راحته، چون که میدونی تو نقطه ضعفمی. نمیتونم ازت ناراحت باشم و نمیتونم دوری کنم. برای همین به خاطر یه مسئله کوچیک این چند روزو برام زهرمار کردی. این مسئله کوچیکی نیست روحام. تو خودت خوب میدونی که عروج و خاله بتول عمدن اون کارو کردن. دلیلش هم فقط تویی. من فقط اینو میدونم که باید برای حرفم ارزش قائل میشدی. تو فقط به فکر حرف خودتی. من خودمو تو خانواده تو بی ارزش دیدم، ولی تو اصلا برات مهم نیست. با وجود همه اینا، اگه من هنوز خوشبین باشم پس کلا دیوونم، نه؟ مومنه یه روز همه این کدورت‌ها از بین میره، بهم اعتماد کن. ولی من نمیدونم اون روز کی میاد. منظورم اینه من از تو هیچ کدورت و ناراحتی ندارم. نیازی نیست به خاطر من با مامانت بجنگی. هرچی میشه بشه. بالاخره هرچی تو تقدیر باشه همونه. واقعا؟ باشه خوبه، پس من با انوشه ازدواج میکنم. منظورت چیه؟ منظورم چیه؟ متوجه منظور من نشدی. حرفمو نمیشنوی و برای خودت تصمیم میگیری. اگه خدا تو تقدیرم رسیدن به تو رو نوشته، که مطمئنم نوشته، پس به این راحتی ها نمیتونی از من خلاص شی. الان فهمیدی؟ دنبال بهانه یه قهر کنی ها. نازمو میکشی، برای همین قهر میکنم.